ما امروز حولای سفیدک تیار میکنیم. حولای سفیدک رو از مسکه، آرد، خوکه قند تیار میکنن. مسکه رو در تفدان تفت داده آرد رو سرخ میکنن. بعد آرد رو که سرخ کردیم با خنک میکنیم در آب و این کفگیری چوبین کف میزنیم. بعد به نهایت این حولای با لذت از برزم این با از همین گرد سرخ کرده شربت تیار میکنن. بعد طلبقان میگوین، بعضی آدما حولای تر میگوین، از آنم تیار میکنن. حولای سرخک هم تیار میکنن از همین آردی تیار کرده شده ای ما. مردم ما شربت میگن، هم طلبقان میگن. طلبقاندش امی گرده تف نمیتیم. ایجاده ما روغن استفاده میبریم، در وقتی طلبقان استفادهش نمیبریم. همی گرده گرفته گرم میکنیم، شیره قطعی ارالش میکنیم، این رو بعد ما طلبقان میگیم. ما خیلی کم شربت میگیم، ما قند نمیدوزیم. یا طلبقان قند میدوزیم و شیر میدوزیم. این در گرمی و استفاده نه، فقط در فصل زمستان خنکی ها. انا در طلبقان هم پیسته می اندازیم، چهارمغز می اندازیم. اگر خیلی وای باشه خواهش هر یک انسان در همه حولا هم پیسته انداخته با لذت تر می شود. از قدیم موندگی حولای سفیدک، حولای سرخک وقتی که عروس و داماد عروس رو به خونه داماد میبرن با همین حولای سرخک و حولای سفیدک تحفه میکنن. این بهترین است که وقتی که رفیقان داماد میبیان میگه که ما حولا خوران آمدیم. بنابر همین از قدیم الایام در خلق تاجیک ما یک عنعنه ملی است. رمز محبت دارد، خوشبختی دارد، صلح و آسایشته دارد، شیرینی حیات دارد، شیرینی زندگی دارد. بنابر همین در عروسا 10 کیلو روغن، 10 کیلو آرد، 10 کیلو خاکه قند تیار میکنیم که کارسانای کلان با همین قاشق کلان کف میزنیم. با دست نه، با قاشق آهنین. قاشق آهنین حولا را دلگیر میکنه. این حولای سفید حولای نازک. بعد برزن این با حولای سفیدک نازک است که آدمی بسیار باشد تیز سفید نمیشه و غمگین میشود، سیب سیاه میشود، کباب میبیاید. اینا فقط در تنهایی، در آرامی آدم بسیار نمیشه. انا حولای سرخک، حولای تر، شربت وای نداره، نازکی نداره. طلبقان که کردیم یا که وای حولای سرخک که کردیم گردی وای رو سرختر میکنیم، گردی حولای سفیدک رو نیم سرخ میکنیم. وقتی که گردی حولای سفیدک نیم سرخ کردیم وای خودش کباب میشود. انا حولای سرخک به نهایت سرخ میکنیم که وای با چقدر وای فایده داره. بعد با همراه حولای سرخک شیره با شکر آمیخته کرده، گردی سرخ کرده شده رو خنک میکنیم، شیر با شکر آمیخته کرده خنک بعد کف میزنه. بعد وای هم حولای با لذت میگیریم. کمتر وقت میگیرد برای که ایرا اولا سرخ میکنن، بعد میگیرن خنک میکنن. وقتی که خنک کردن بعد این سفید میشود. اگر خنک نباشد این سفید نمیشود قریبی. برای همین ایرا اول سرخ میکنن، گرفته میمونن، بعد که خنک کشید با کف زده سفید میکنن. نمودی آسانش هست که میگن همیرا سرخ نمیکنی، خیلی روغن مسکه را میگیری نه، خوکه شکر را گرفته ارالش میکنی، همیرا با کمتر سبشونی ملاکه را ارالش میکنی. ایره میگن که حولای بدوده بگرد. رنگی که این یا سرخ کرده علوده سرخ میکنن و کم مصرفتر میشود که اینه با کمتر وقتم کمی رود دوای هم با آسونه کردنی وای. ایره میزنه کلانسال میدونن که خیلی سرخ کنن، ایره بعد گرفته کف زنه سفید کنن. وقتی که فصل زمستان میباید در خاندان هر یک خلق تاجیک، عموما در تاجیکستان ما این تاثیر بخش از فایده گرم است. حولای سفیدک، حولای سرخک، اول میگن طلبقان ماه دکبر ینور در فصل زمستان که خنک قهرتون است، این به نهایت فایده بخش است. انا شیربرنج شربت میگویم. شیربرنج شربت هم به مانند حولای سفیدک و این هم فایده بخش است و هم کالری خوب دارد. باید هر یک زن تاجیک، هر یک کهلین، هر یک دختر تاجیک همین طعم‌های ملی را در خاندان خود پخته تواند. هر یک مادر فرزند خود را به همین هنرها آموزاند. گرچند اگر علم آموزیم هم طعم‌های ملی را هم باید علم آموختن در کار بر فرزندان خود، بر کهلین‌های خود و دختران خود. در خاندان هر یک تاجیک ما بسیارتر فصل زمستان سحر
در سحر یک سحر شیربرین، یک سحر اتلبقان، یک سحر حولای سفیدک اینا استفاده بوده میتونن. با خود در گرمی ها با طعام‌های ملی با اوگرو میکنن، اون روغنش کم استفاده میکنن، سبزیجات استفاده میکنن، پمیدور، بودرین، بلگاری، اوش تپه میگن، اوش بریده میگن، اوموج میگن، با مستوه میگن که مستوه ای برنج میگن، اوموج همون با مانند یعنی حوله سفیدک مولش میتیده ایلک در پایان طبقه میمونه، در بالا ایلک میمونه، بعد آره مولش میتیه از همون مولش کرده همون خمیر اوموج تیار میگن. در اوموج علفهای بهاری سبزیجات گشنیج، پیاز، اوکرو بهاری کامل دارم. همه زنی تاجیک هنرمند است. چقدر که اگر کارگر هم باشن با میانم هنرمنده. همه زنی تاجیک هنرمند است. به هنری را من ندیدم. تا همین حالی که هستم زندگی عمر به سر میبرم. اما وقتی که روغن گرم شد مقدار همین روغن با آرد چند برابر می اندازیم. اگر بسیار اندازیم این حوله بیزه می قفص می بیاید. 1 کیلو روغن باشه 1 کیلو آرد برابر 1 کیلو خوخه قند. این حولای ما تیار شد. این حاضره خنک کرده کف میزنیم. وقتی که خودش سرخ شد بوش که برآمد میفهمی که حولای سفید گردش تیار شد، بره هم میمونه. انا غاز باید آی خنک میمونه. تیز بعد کف میزنید وای میشود. در خرسون کلان آبی خنک گرفته این گردش جوش رو در آبی خنک میمونه. بعد لط میزنیم خشک چوبی. خیلی وقت رو میگیره. 2 ساعت کم 2 ساعت میگذره. وقتی خنک شد یخ میبنده. وقتی که یخ بست تیز سفید میشه. بعد خوکه وای میکنه خم اندازی. حاضر این گرمه برام دیر وای میشه و سفید میشه. وقتی همراه کنیم خوکه شکر رو وای میبیاد. تیز خنک میشه، تیز سفید میشه. وقتی کف میزنی این گردی سرخ کرده شده گرم میشه و با گرد چند خچم گرم باشه قوه آدمی قطعی کو و قوه قطعی گرم میشه. انا در پایانش که آب که مونید تیز وای این آب که مونید تیز سفید شد. آب نمونید تیز سفید نمیشه. اینه سفید شد. طرز پختن گرش هم هست که با میکسر میگیم تورد وای میکنیم که وقتی که وای گرد وای میگیریم از تفدون میگیریم جوش بعد همین در پایان آب میمونیم بعد با میکسر قطعی خوکه شکر قطعی با لط میزنیم. فکر خیال میکنیم که قاشق چوبین قطعی با لذت های برای که وای میکسر که قطعی وای تف دادیم میکسر گرم میشود که دیر وای سفید میشود. این قاشق دیر وای نمیشود تیز سفید میکنه. میکسر گرم که میشود در سوید دیر وای میشود. این قاشق تیز سفید شد. اگر کم تر سرختر که کردی مشکل سفید کردنش. نگاه میکنی که وقتی سرخ کردی همه گرد در اون روغن خشک و کشوده هم است. رنگ پخته وره میشکوفه.
میفهمه که هم گرد حالا تیار شد. اگر کمتر سخت‌تر که مشکل است سفید کردنش. اینا ما وای کردیم که هم میگه محصولات ما کمتر بود. اگر محصولات 3-4 کیلو باشه مشکل است 2-3 ساعت و یک کف میزن. میگن که شیرین شود شکر شود اولینش پسر شود. در هر یک خاندان شیرینی به حیات انسان شیرین بگذره. ما وقتی که پسرامون روز یک شنبه می شود از بگم میگن پگاه مادر جان چی خود تیار میکنی بعد میگم چی خودم خوب خروتاب تیار میکنی خوب آش توپا تیار کن بعد میگم که بچه خروتاب آش توپا میخورم میگه که آش ما میخواهیم همین طعام‌های ملی من 4 تا پسر دارم مخلص طعام‌های ملی حولای سفید حولای سرخ شیربت ترحولو انا آش توپا آش وای بریده از آش برنجینده آش توپا را نغز میبینه فرزانای ما بو میشه که ای نخود ای نسک وای نخود نسک بو در تاجیکستان خشم میکنن وای طعام است در او میجوشانی هم نخود با همراه هم نسک میجوشانی دونه کدو میجوشانی همه همونا حاضر میگن که بلند اول پیش وقت اغرق میگفتند اغرق مو میزدیم حاضر بلند قطعی میزنن سوپ میگن که در رستوران ها میرن های سوپ بیار میرن نرخ قیمت بها های هم نسکم به حد طعام خوب است بعد خوکای پودینه باغی و یا گرد با مانند این ارد واره وایش میکنی و بعد در بلند میزنی ارارش میکنی همه آمیخته کرده اونم یک طعام ملی است که با حد به حد با لذت و نه گوشت دارد نه روغن دارد نه یک گوشت فقط این دانگی تیار میشود و این طعامی ملی در این میشود که دانه بادام مونیم میشود که پیسته مونیم دمی حولا میشود که وای مونیم چهارمغز مونیم این سه نمو دانه فایده آوره بسیار در فصل زمستان برای ویتامین و هم میگیم خطا هم نمیکنیم به حد خوبه با مانند اصل میگیم که اصل مایویز هم را تیار میکنن در بزرگ تیار میکنن انا میرم دانه تیار کنیم اگر اندازیم با لذت تر میشود بسیار در وادی قراتگین در ولایت کلاب عموما ولایت ختلان ولایت بدخشان و آب و هوا خنک است که چهارمغز بسیار می اندازم انا اکنون حولای ما تیار شد حاضر ما در لعلچه ها برداشته در کاسه هم گرفته می شود در پیوله هم گرفته می شود خیلی در لعلچه و برای خوردن این وای مشکل نیست در کم مصرف بله به حد کم مصرف است ای 3 محصولات ببینید میگم چقدر تیار شده خنده یک در مغازه میفروشن ما میخریم این خوبه برای فرزندهای ما برای طفلکان خاندان هر یکی تاجیک این خوبه این حولا خوبه که ویتامین دارد گون خیمیکا نداره گون زلال نمیته به فرزندهای خاندان این یک فایده آور است